من مهر هستم. تو مهر هستی. او مهر است. آنها مهر هستند، ما مهر هستیم. این نمی شود. من مهر هستم. او مهر است. جوانی در آسمان ایران، پاسدار ایران زمین، پاسدار فرهنگ ایران، پاسدار زبان فارسی. پاسدار خردی که زبان فارسی میدهد. فرشته من مهر است. فرشته تو مهر است. فرشته ما مهر است و این راست است. او مهر است و این راست است. آیین مهر. من آیینم آیین مهر است. تو آیینت آیین مهر است. ما آیینمان آیین مهر است و این راست است. من از ایران هستم. تو از ایران هستی. ما از ایران هستیم و این راست است. سرزمین من ایران است. سرزمین تو ایران است. سرزمین ما ایران است و این راست است. ما ایرانی هستیم. این سرزمین را پاسداری میکنیم. ما ایرانی هستیم. سرزمین ایران را پاسداری میکنیم. این زندگی ماست. این را آنکه کهکشانها را آفرید، این وظیفه را آنکه کهکشان ها را آفرید به ما داد، بر دوش ما گذارد. دعای ما، ستایش ما و نماز ما بر این است. سفر ما بر این بود. کشتی من را بر این ساختیم. برای این ساختیم. ما چشممان را باز کردیم. پارچه‌ای که به چشم ما بسته بودند را کندیم. ما
چشممان را باز کردیم. آری، ما چشممان را باز کردیم. چشمهای ما باز شدند. آسمان ما می درخشد. خورشید آسمان ما می تابد. آتشکده‌های سرزمین ما آتش گرفته‌اند. آتشکده‌های سرزمین ما روشن شده‌اند. قلب ما میزند. قلب ما میزند. شمع‌های در خانه‌های ما روشن شدند. شمع‌های در خانه‌های ما روشن شدند. کودکان ما میخندند. سربازهای ما تفنگ بر دوش گرفته‌اند. سربازهای ما تفنگ بر دوش گرفتند. این خواست بر دوش گرفتند. به همت گرفتند که ایران را پاک کنند از خواست و از اراده ملاها. ای آنکه کهکشانها را آفریدی، ای دوست ما، ای یار ما، ای هم پیاله ما، تو را به دوش گرفتیم. بر دوش گذاردیم. چقدر سنگینی، چقدر روحانی، چقدر سنگینی. ما آدم هاییم در ایران، تمایل هایی داریم. خوشیمان باشد، روزمان باشد، روزمان را از ما نگیر. یار ما باش، هم پای ما باش، هم پای ما بمان. ما را در این جنگ تنها مگذار. ای دوست خوب، ای وزنه سنگین که دیگر نمیتوانیم بر دوش بکشیم. پاهایمان نمیکشد، دستهایمان نمیکشد، بازوهایمان نمیکشند، زورمان دیگر نمیکشد. نمیتوانیم. نمیتوانیم. ما را دریاب. ما نمیتوانیم خودمان را جای تو بگذاریم. دقیقی توانش را نداریم، ولی تو از روی لطف خود روزی خود را در جای ما بگذار. ولی تو از روی لطف خود روزی خود را در جای ما بگذار. ای توان بی پایان، ای زورگی پایان، ای انرژی
بی پایان آسمانی. ایران ما را به ما پس بده، برای ما پس بگیر. دهان ما بسته است، دستهای ما بستند در جلوی این حکومت. ای آسمان باز، ای روزهای آفتابی، از تو میخواهیم جلوی این ملاهای زرنگ ایران ما را از ما پس بگیری. ایران ما را برای ما پس بگیر، دوباره به ما بده ای دوست خوب، ای یار خوب. من گاو را میکشم، تو گاو را میکشی، ما گاو را میکشیم، چرا که او گاو را کشت. میخ گاو را کشت. گاو که اهریمن بود، گاو که اهریمن بود. زرتشت هم صوفی ما بود، صوفی ما ایرانیان. او هم گاو را کشت. سلمان فارسی هم دوست ما بود، او هم گاو را کشت. میر گاو را کشت و گفت ای ایرانیان، گاو را بکشید، گاو را نگه ندارید، شاشان را به صورت خود نزنید، گاو را نستایید، شما ایرانی هستید، گاو را بکشید. پس از آن روز من گاو را کشتم، او گاو را کشت، تو هم گاو را بکش. این اهریمن بد را بکش. این آیین بهی است. مار را از خانت بیرون بینداز، سگ را از خانت دور کن. شیر را دوباره به بیابانهای سرزمینت ببر که آسمان این میگوید. شیر و خورشید را دوباره به پرچمت بگذار، دوباره پرچمت را علم کن و برای پیروزی سرزمینت دوباره دیوانهای شعرایت را بر تاقچه خانت بگذار. کشتی عطر را دوباره بساز، بار سفر کن، دوباره بار سفر کن. این سفر من است. چشمهایم را باز میکنم، چشمهایت را باز کن، چشمهایمان باز بشود. پیالت را به دست بگیر، بلند شو و پیالت را پر از شراب کن، دوباره در پیالت شراب بریز. پیالت را بلند شو، دوباره به دست بگیر. این سفر ما است، سفر نجات دادن ایران،
زمین. اینک می نوشم برای پیروزی ایران زمین. اینک می نوشیم برای پیروزی ایران زمین. این همت ما است. تسبیح در جیب برای این میگذارم. تسبیح در جیب برای این میگذارم. بر اسب برای این میتازم. بر عرابه برای این سوار میشوم. دست به سوی آسمان میبریم. ای آنکه کهکشانها را آفریدی، ای دوست ما، ای قدرت بی پایان، ای اهرمست که هومن برای ما بوده ای. که یار هومن برای ما بوده ای. پادشاه ما خسرو انوشیروان را تا روزی که رفت زنده نگه داشتی. تو را می صداییم، به تو تعظیم می کنیم و از تو می خواهیم به جای مهر سرزمین ما را برای ما دوباره پس بگیر. دوباره به ما بده که سرزمینمان را از ما گرفتند، از ما رو بودند. ای اهرمست، ای چهره ای که در شعله های آتش می درخشی. ای جنگجوی ما که با شاپور اول سرزمین ما را دوباره پیروز کردی و لشکریان دشمنان ما را نابود کردی. ای اهرمست، ای قدرت خشایار، برای ما به جای مهر سرزمین ما را دوباره پیروز کن. دوباره لشکریان دشمنان ما را نابود کن و سرزمین ما را دوباره نجات بده و دوباره به ما برگردان. ای آنکه جهان را آفریدی و کهکشانها را آفریدی. ای خدای بزرگ در کهکشانها، ای اهرمست که برای ما هومن بوده ای. ای دوست ما، ای هم پیاله ما، امروز پیاله من را دوباره در آن شراب ریختیم و پر کردیم. این خون ماست، این خون ایرانیان است، این خون ماست. جان دیگری نداریم، نان دیگری نداریم. در دستهای تو میگذاریم، در همت تو میگذاریم. ای اهرمست، غرورمان را به روی زمین انداختیم. ما هلاک شدیم، امروز هلاک میشویم. چیزی به جز خدای بزرگ در عبای ما نیست. امروز بلند میگوییم چیزی به جز خدای بزرگ در عبای ما نیست. با دهان بسته جلوی این ملاها
نشستیم دست در آسمان تو به بالا میبریم، در آستان تو خود را به خاک میاندازیم. ای دوست ما، ای یار ما، جلوی این ملاهای حیله‌گر از تو میخواهیم با مهر که فرشته ماست جلوی شمع روشن در آستان تو انار به روی زمین میاندازیم، نون و خرما به روی زمین میاندازیم و شیر و شکر در آستان تو به روی زمین میاندازیم. ای کسی که کهکشانها را برای ما آفریدی، ای اهرمست، ای یار ما که برای ما هومن بوده ای. اگر مهر فرشته ما بیدار است به او بگو، اگر خواب است او را بیدار کن. امشب شب مهتاب است، امشب ماه قرص است. اگر مهر فرشته ما خواب است او را برای ما بیدار کن. بگو شمشیرش را به دست بگیرد، آن شاپور اول ما، آن خشایار ما دوباره برای ما سوار بر اسب بشود. ما مال حیات خانه من را میگیریم و آن را میکشیم. ما گاو را میکشیم، سگ را از کوچه ایمان، از محله ایمان بیرون میاندازیم، ولی او برای ما دوباره سوار بر اسب بشود، دوباره شمشیر بر دست بگیرد و کمان بر دوش بگذارد. در این شعله های روشن، در این آسمانی که بالای سر کشور ما آمده و میتابد، پرچم من را دوباره علم میکنیم، دوباره شیر و خورشید را بر پرچم من میزنیم. او برای ما دوباره همت کند، دوباره راه بیفتد. ما دیوانهای شعرهایمان را دوباره در خورجینمان میاندازیم. امروز تو را میستاییم ای مهر. کشتی من را علم کرده ایم، امروز سوار بر کشتی من میشویم. سفرمان را امروز شروع میکنیم، امروز خودمان را به تن دریا میزنیم. ای مهر، برای ما امروز به جنگ چشمهایمان را باز میکنیم، امروز چشمهایمان را باز میکنیم، مشعلمان را روشن میکنیم، پیکمان را دوباره پر از شراب میکنیم. امروز نامه من را برای آخرین بار برای عزیزمان مینویسیم. دوباره سوار میشویم، سوار بر اسب‌هایمان، بر کفش‌هایمان، بر کشتیمان، دوباره با هم پیک به دست میگیریم. امروز می نوشیم برای پیروزی مهر، برای پیروزی اهرمست، برای پیروزی مهر. ای اهرمست، ای که کهکشانها را آفریدی، تسبیح برای تو میزنیم. برای ما ایران ما را دوباره پس بگیر، دوباره ایران ما را برای ما پس بگیر. ای که برای ما همیشه هومن بوده ای،
ای که برای ما همیشه اهرمست بوده ای و در آسمان کشور ما همیشه تابیدی. ای خورشید تابان، ای روزهای آفتابی، ای روزهای بی پایان، ای قدرت بی پایان، ای انرژی بی پایان، ای نانی که می آید و تمام نمی شود، ای شرابی که از خمره می ریزد و تمام نمی شود. به جای مهر که پرغرور است، جوانی پرغرور است، از تو می خواهیم در آستان تو، از تو می خواهیم، تو را ستایش می کنیم و از تو تمنا می کنیم. سرزمین ما را به ما دوباره برگردان، سرزمین ما را دوباره برای ما پس بگیر. به جای مهر که جوانی پرغرور است، در این شعله های روشن، جلوی این مشعله های روشن از تو تمنا می کنیم. ای اهرمست، ای صورتی که در شعله روشن می درخشی، از تو تمنا می کنیم. به جای مهر که جوانی پرغرور است، حالا می نوشیم برای پیروزی مهر. اینک می نوشیم برای پیروزی مهر. دستمان را در آسمان بلند می کنیم و از تو تمنا می کنیم. ای که جهان را آفریدی و کهکشانها را آفریدی. در این سال که سال پیروزی بود، از تو تمنا داریم. در این روزی که شاید روز آخر است و شب آخر است، در این شب پرستاره که ستارگان می درخشند و اما نوروز کیسه خود را از همت تو و از همت مهر و از دل پرقدرت مهر پر می کند برای ما. در این شب که شاید شب آخر است و در این پیک که شاید پیک آخر است، حرف یار ما و عزیز ما و حرف دلبر ما و حرف دوست ما و حرف پدر ما و برادر ما و خواهر ما و مادر ما است. در این پیک حرف دوستان ما است. در این پیک حرف همه یاران ما است. حرف همه دوستان ما، حرف همه آنهایی که با ما از بچگی بزرگ شدند، با ما در دبستان بودند و با ما از بچگی بزرگ شدند. این نانی که جان ما است و این شرابی که خون ما است را در دستهای تو میگذاریم. ای آنکه کهکشانها را آفریدی، ای اهرمست، ای که همیشه هومن بودی در آسمان کشور ما، در آسمان ایران همیشه هومن بودی. ما اینک حلاج میشویم، اینک بلند همه با هم میگوییم چیزی به جز خدای بزرگی در کهکشانها در عبای ما نیست. تو را میستاییم ای اهرمست که همیشه برای ما هومن بوده ای در آسمان ما. ای دوست خوب با دهنهای بسته جلوی این دولت خونخوار، با دستهای با آسمان برافراشته جلوی آتش شعله‌ور تو ای اهرمست، در خاک آستان تو بر زمین خود را می اندازیم. ما را جلوی این ملاهای زرنگ پیروز کن. سرزمین ما را دوباره از آنها برای ما بگیر.
در جلوی خاک تو انار بر زمین میریزیم، گل و شراب بر زمین میریزیم، به جای مهر که جوانی پرغرور است، خیلی پرغرور است و خیلی سربلند است، ولی جوانی است از جان گذشته، جوانی از جنگجو. او شاپور اول ما بود و سرزمین ما را نجات داد و لشکریان دشمنان ما را نابود کرد. به جای او از تو میخواهیم ای اهرمس، ای که کهکشانها را آفریدی، به جای مهر که جوانی پرغرور است و جوانی پرشکوه است، از تو میخواهیم که سرزمین ما را دوباره برای ما از این دشمنان ما پس بگیر، از آخوندها پس بگیر، دوباره سرزمین ما را از آنها پس بگیر. هرچه در خیابان ها می رویم و فریاد می کشیم عمل نمی کند، کارگر نمی شود، مگر اینکه مهر بیاید، مگر اینکه او برای ما بجنگد، ولی نمی شود. برای ما به جای مهر گاو را بکش، برای ما ای اهرمس به جای زرتشت گاو را بکش. تو که آتش زرتشت بودی، تو که آتش در آتش دان مقدس ما را در آتشکده در یزد روشن نگه داشتی، به جای مهر در این شعله های آتش روشن، در این شعله های آتش روشن، جلوی این شعله های آتش روشن از تو میخواهیم گاو را برای ما بکش. دوباره بتاب در آسمان کشور ما ای آفتاب تابان، ای آفتاب تابان، ای دوست خوب ما، ای که همیشه در آسمان سرزمین ما اهرمس بوده ای، ای هم پیاله ما که با ما همیشه پیک شراب نوشیدی و با ما همیشه خندیدی و با ما همیشه سر سفره 7 سین نشستی. مهر را دوباره زنده کن، مهر که اورمزد ماست، که در آتش تو آمدند، در این شعله های آتش روشن 2 بار صدا زدند و 3 بار صدا زدند در این آسمانی که در آسمان کشور ما ایستاده، شیر و خورشید را بر پرچممان میزنیم. کتاب‌های دیوان‌های شعرایمان را دوباره در خورجین می‌گذاریم، با دست‌های برافراشته به سوی تو دعا می‌کنیم. ای آن که کهکشان‌ها را آفریدی، کشتی من را دوباره می‌سازیم، دوباره سفرمان را آغاز می‌کنیم، دوباره تنمان را به دریا می‌زنیم، سفری که برای نجات ایران است. چشممان را دوباره باز می‌کنیم، دستمانی که به چشم‌هایمان بسته این را دوباره از سرمان بر می‌داریم و پیکمان را دوباره در آن شراب می‌ریزیم. نامه‌مان را برای خداحافظی دوباره برای عزیزمان، برای مادرمان، برای آخرین بار می‌نویسیم. ای مادر منشین چشم بره، برگذاریم شب در خانه پرمهر تو زین بعد نیاییم.
ای ایران زمین آرام بیارام و مکن فکر ما را هیچ بر در آن خانه دیگر پرده نساییم. پیراهن ما را به در خانه بیاویز تا مردمان شهر بدانند که بودیم جز را شهیدان وطن جان نسپردیم، جز نغمه آزادی شعری نسرودیم. ای ایران ای مرز پرگوهر تو را دوست داریم، تو مادر ما هستی ای اهرمست، ای کسی که کهکشانها را آفریدی، تو خدایی در آسمان سرزمین ما هستی. اگر فرشته ما مهر خواب است او را بیدار کن. بگو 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 بلند شود، دوباره بر اسب بنشیند، دوباره شمشیرش را به کمر بزند. ما دوباره خسرو نوشیروان را می آوریم، ما دوباره خسرو نوشیروان را می آوریم. ما آن خسرو نوشیروان را در خود زنده می کنیم. خسرو نوشیروان برای ما نیست که پدرش را با انقلاب از ایران بیرون انداختند. خسرو نوشیروان در ما است، در هر ایرانی است. خسرو نوشیروان را در این شعله روشن، در این آتش روشن، در این مشعل روشن، ای اهرمست، ای صورتی که در آتش شعله ور می درخشی، زنده می کنیم. خسرو نوشیروان را در هر کداممان زنده می کنیم. اینک پیک شرابمان را می نوشیم و سلامتی و بودن سرزمینمان را از تو می خواهیم. با دستهای به آسمان برافراشته ای اهرمست، ای که کهکشانها را آفریدی و همیشه برای ما در آسمان کشور ما تابیدی. ای خورشید تابان، ای روزهای آفتابی که اگر امشب شب آخر است، این شب پرستاره شب آخر ما است، باز هم نیستیم، باز هم نیستیم که میدانیم که عمو نوروز تمامی آن امیدها و نویدها و مژده‌ها را که میخواهیم برای ما در کیسه خود میگذارد. در این شب که پیاله جانمان را و پیاله این نانمان را دست به دست میگردانیم، از تو میخواهیم ما را نجات بده. ساغر ما را پرشراب کن، پیاله ما را پر کن. دوباره ساغر پرشراب، ساغر ما را پرشراب کن، پیاله ما را دوباره پر کن و این تن ما را دوباره رحمت بده و پاک کن و زلال کن. ای که کهکشانها را آفریدی، ای اهرمست، از روی لطف خود فردای ما را برای ما بیاور و چلیپای سرنوشت ما را بچرخان، با دستهای خود بگردان. امروز حلاج میشویم، امروز بلند میشویم و میگوییم در تن ما چیزی بجز خدای بزرگ نیست، در عبای ما چیزی بجز خدای بزرگ نیست. تو را میستاییم ای اهرمست که کهکشانها را آفریدی، که در آسمان ما همیشه اومن بودی، با جهانهای بسته جلوی این دولت ستمگر، با دستهای
به آسمان برافراشته به دعا جلوی تو میستیم و خود را در آستان تو به خاک میاندازیم به جای میر که جوانی خیلی پرغرور است، جوانی خیلی پرشکوه است. در جلوی این ملاهای زرنگ، این ملاهای حیله‌گر از تو تمنا داریم سرزمین ما را به عهدی که در ایران بسته‌ای در کوه رحمت دوباره برای ما پس بگیر. این سرزمین پر رحمت ما را دوباره برای ما پس بگیر. ای اهرمست، تو را می ستاییم. این صدای ما است. ما هواداران سازمان چریکای فدایی خلق هستیم. این صدای ما است. من که میخوانم سردار فرامرز رهبر سازمان چریکای فدایی خلق ایران هستم. امروز میگوییم جاوید ایران، پاینده ایران، جاوید سازمان، پاینده آیین میر، اتحاد، مبارزه، پیروزی. اتحاد، مبارزه، پیروزی.